به نام خدا. ای بلوچستان، نگینت را به دلگان دیدم، دشت پرمهر و وفا با خاک و ریگش چیدم. در میان این دیار کهن و تاریخ ساز، هر قبیله قصه گوی و از افتخار و رمز و راز. بامری سردار دشت و نارویی غیرت آفرین، حیدرزئی با شجاعت و مقتدر در این زمین. نام شما چه خوش گشت، نارویی، حیدرزئی، یوسف زئی، هوت، مکسانی، سابکی و کمبری. با مهر و همزبانی، بزمانی و رادمردی، نام پاک جمعی دلگان به نام شماست ای مردمان صمیمی. من یعقوب یوسف زئی، فرزند این دیارم، با واژه های شعرم این خاص را میارم. از درگیری و جنگ و قتل اکنون جدا شوید، از این مسیر تاریک سوی صلح و دوستی آرید. مانند روز دیرین باشید، دوست و برادر، از کینه و دشمنی دور باشید. یک دست شوید با هم، با گام‌های محکم، تا دلگان گردد آزاد از هر غم. به همدلی و یک رنگی این خاک می شود شاد، تا در جهان بماند از دلگان نام خوبی بیاد. ای هم نژاد و هم خون، ای برادران باز آیید، سوی کلام دوستی، سوی برادری آیید. بس کنید از جنگ و کینه، از قتل و خون ریزی، که سهم ما از این دنیا نباشد جز بدبختی و پستی. آن روزهای دیرین، آن دوستی و یاری، باور کنید که در صلح هست ماندگاری. دستانتان به هم دهید، پیمان نو ببندید. ای خاک یعقوب، ای سرای ماندگار. یوسف زئی چون قلم زد شعر او جاری شد، آب نام پاک مردمانش ماندنی شد در کتاب.